زود برو. امرای اینا شفاخانه برو زود. درست است خانسنگ. مادر کلان مام امرای شما میاید. نه خیر بچیم تو هم اینجا باش، شاید کدام خبری شود. من امرای مادرت می باشم. اگه وضعیتش خوب شد باز ما برات احوال میدم. درست است برین. خوب است. برین. زود برو فهمیدی؟ حرکت کن. آقا آزاد لطفا یک دفعه اینجا بیاین. درست است میایم با اجازه تو. از این کارت خوش شدی ها؟ بازم کل چیز خراب ساختی. باور کنین من هیچ چیز نکردم. دستم من نمیفهمیدم که قسم میشه. حالا دیگه حالا باید هم راید گپ بزنم. یک بار به خانه برسیم باز من میفهمم که چه قسم هم راید گپ بزنم. برو. آزاد بگوین کاکا. ما خانه میریم. درست است کاکا. وقتی که از نگاه مردم شمال کشور اینجا ببینیم باز بسیار سخت است. متاسفانه اطفال اینجا به خاطر ناداری خود نمیتونن که به درسای خود ادامه بدن. یعنی در شروع زندگیشان کاملا از همه چیز ناامید میشن. تا وقتی که وضعیت اطفال از نزدیک نبینیم، تا وقتی که به چشمای معلم نبینیم هیچ وقت درکشان کردن نمیتونیم. قسمی که بزرگان میگن شرکت صاف‌سودا داروهایی‌را پیشنهاد می‌کند که برای بیماری‌های درونی و بیرونی انسان دوا بخشند. از قبیل فشاربلندی، گایماری، بیماری‌های معده، روده، گرده، جگر، عضوهای هاضمه، درد گلو، راه نفس و غیره. اینچنین اگر شما بیماری‌های پوست دارید، با مانند پسوریاز، سفیدشوی پوست، داغ‌های سیاه، پس داروهای صاف‌سودا به شما کمک می‌رسانند. غیر از این اگر شما مشکلات اورولوژی و گینکولوژی داشته باشید، پس به شرکت صاف‌سودا مراجعت نمایید و اینچنین مشورت طبی بگیرید. همچنین برای زیاد کردن ریش و موی سر، با قوت کردن مردانگی، داروهایی را با نمود کپسولا و روغنی که به صدها درد دوا دارد پیشنهاد می‌نمایند. برای فربه یا خراب شدن داروهای BCA، پروتئین و گنرهای صاف‌سودا عین مدعایند. برده رساندن به همه شهرهای روسیه در مدت 3-5 ساعت. رقم‌ها برای تماس در روی اکران. صفحه ما در تیک تاک صاف‌سودا.tjk. اگر از نام نورانگیز فیلم مراجعت نمایید، به شما تخفیف کرده می‌شود. ما فقط می‌بینیم که اونا در چی حالت هستن اما کار نمی‌تونیم. اگر مقامات وزارت معارف یک بار وضعیت شاگردا را ببینن شاید تصمیم بگیرن که برای اینا چند مکتب باز کنن استاد. تو هم خو اینجا رو دیدی دخترم. لازم نیست که به خاطر انجام دادنه شغل استادیت در مکتب باشی. اگه تو خواسته باشی میتونی در صنفای درسی به استادیت ادامه بدی. میتونی اطفال ناتوانه درس و تعلیم بدی. بله، شاید اگر یک صنف دیگه باز کنیم با زهرا آمده بتونه. چطور نمیتونه؟ در صنفای درسی ما عروسای کوچک هم درس میخوانن. بله دیدم، راست میگین. ما باید یک صنف دیگه پیدا کنیم و کار ما را هر چیزی در شروع کنیم. قبل از اینکه زندگی این اطفال روز به روز به طرف تباهی بره باید دستشانه بگیریم. ما به خاطر تعلیم تربیت زهرا و اطفال مثل زهرا هرچی از دستم بیایه انجام میدم. گپ بزن. علی کجاست؟ بگو علی کجا رفت ها؟ نمیفهمم. قسم میخورم هیچ چیز نمیفهمم. تو یک ماره کوچک هستی. خوب سعی میفهمی که اون کجا است. راست بگو. اگر نی از بین میبرمت. قدیم خان این دختر راست میگه. اگر نه چرا چه باشه وضعیتشو نمیبینین؟ این پشک هفتم است. نخیر. تا وقتی که جای علی را برم نگویم ما تو لطت میکنم. اگر عقل داشته باشی باز دهنت باز میکنی. قسم میخورم که هیچ چیز نمیفهمم. چیزی را که میفهمیدم براتون گفتم. نه دیگه هیچ چیز نمیفهمم. فکر کردی ما طفل هستیم ها؟ تو کی را میخوای فره بودی؟ که بریم اینجا استاد نشو. کاکای تال بسیار اعصابش خراب است. نترس، درست است. نمیترسم، جزای خودت دید. خدا میفهمه که علی را چه قسم فریب داده. او تنها کجا رفته میتونه؟ تو ما را احمق فکر کردی؟
باش آزاد خان، چیزی شده؟ محمود بیادر، ما باید همراه سونا گپ بزنم. لطفاً آزاد خان، نمیخوایم که در محفل کدام غوغا برپا شود. لطفاً هر چیزی که میخوایی بگویی برای ما بگو. بیادر، ما باید همراه خودش گپ بزنم. بسیار مهمه. موضوع زندگی و مرگ است. آزاد خان میخوای همراه تو گپ بزن. از علی کدام خبر داری؟ نه خیر، علی را چی شده؟ ولی چرا شده سر تپه پیدا کردیم، اما از خودش هیچ خبری نیست. نمیفهمیم که کجاست. گپ بزن دیگه. کی همراهتان کمک کرد؟ با کمک کی اونجا رفتین؟ هیچ کسی نه. هیچ کسی کمک نکرد. یکم او استاد همراهتان کمک کرده. علی را او برده، راست بگو. نه خیر. نه خیر. او هیچ خبر نداره. او همراه ما کمک نکرده. لاوده به عقل. نمورده باشه. نترس، ایرا چیزی نمیشه. هنوزم نگفت به عقل. وقت راست نمیگه. باید از یان بدتر شود. خیرت باشه. باز چی شده؟ ای چی وضعیت است؟ چی شود دیگه؟ علی گم است. این دختر به عقل جای او را میفهمه اما نمیگه. درست است پدر، اما شما می دختر به چی حالت رسانده؟ یا راست بگویا یا ایر از بین خود بردم دوران. فاطمه، ایر از پیشریم گم کن. یک دفعه با اوش بیا، باز میفهم کم راشی کن. دخترم. دخترک. بخیز. بخیز. بخیز دخترم. بخیز دخترم. بخیز. بیا دختر قنده. دروغ گو. خودت خواستی قسم شوه. میفهمم که امروز چی کنم. ببینم که پیشک ما در کتابچه خود چی نوشته کرده. برم نامه روان کرده بود که فرار کنه، اما من نتونستم پدر مادرم شرمنده بسازم. یه جایی فرار میکردم، کجا میرفته؟ بالاخره پیدای ما میکردم. باز او وقت تنها نه، بلکه علی هم دچار مشکل میشد. محمود تو کرمانیارم به اینجا دعوت کردی ها؟ آرام باش، آزاد خان به تبریکی آمده جمع شه. غلط درک نکن. بر صورت تبریک باشه. خداحافظ. بیا دختر. زهرا دخترم، چشمایت باز کو. زهرا؟
نمیفهمم میفهمم باور نمیکنین اما نمیفهمم علی کجاست. میفهمم. درست از دخترم. ما به گپایت باور دارم. خاله فاطمه بسیار میلرزم. جانم بسیار درد دارم. چرا به گپم باور نمیکنن؟ دخترم چرا در این کار مداخله کردی؟ میفهمی که چشمای کلهی طرف تو است. این خانواده کلشان همی قسم هستند. زهرا جان چرا بلی کمک کردی؟ بخیز دخترم بخیز. آهسته آفرین. خوب است. خاله فاطمه لطفا به من کمک کنین که پیش مادرم برم. با مادرم نیاز دارم. برم که برم دوا بده. لطفا خاله فاطمه به من کمک کنین. اجازه بدین که برم ها. چیزی را که میفهمیدم همه قدر بود، اما اونا فکر میکنن که من زیادتر میفهمم. وقتی که چیزی نگویم باز قهر میشن و لطم میکنن. حالا دیگه حتما باز بلد کردن میاین. من بسیار زیاد میترسم. لطفا مرا نجات بدین. لطفا اجازه بدین که برم. لطفا بخیز دخترم بخیز برو دیگه. برو خدا نجات بده. بسیار زیاد تشکر خاله فاطمه. زنده باشید. برو دیگه دخترم. پیشین مادرت برو. بیا دخترم. عجله کو. زود شو. برو دیگه. برو دخترم. برو جانم. برو
به خاطر رفع خستگیتان برتان قهوه آوردیم. بنشین، سرد میشه. امروز نتونستم کمکتان کنم. تمام کار خانه به شما آمد. مزه‌دار است. دستت درد نکنه. امروز بسیار خسته شدیم به خدا. آی خیلی تو که از برام یگان دوا براتان بیارم مادر. آفتاب از کدام طرف طلوع کرده؟ چطور که قدر مهربان شدی؟ شما چی میگین مادر جان؟ میفهمین که نواستان به دنیا میایه. میخوایم که خوش و خوشحال در کنار همدیگه زندگی کنیم. چطور؟ تا وقتی که زهرای آرام نباشه ما آرام بودن همه تانم برفی. بانین دیگه مادر. زهرا را خود چیزی نشده. در قصر یک دستش در روغن دیگه دستش در عسل است. زهرا عروس خانواده کرمانی است. در او قصر مثل گل زندگی میکنه. تو کجا گم بودی؟ اینقدر برات زنگ زدم موبایلت هم جواب ندادی. علی گم است. نوجین مادرام در مورد تو پرسیده میره. از خاطر زلالام برات زنگ زدم جواب ندادی. تو تمام روز کجا بودی؟ کار داشتم. چی کار است که هیچ خلاصی نداره؟ اینا چی است؟ خون است؟ تو جنگ کردی دوران؟ آی مادر، از ما حساب میپرسین. ما طفل هستم. بله جنگ کردیم. چی میشه؟ خب آزاد کجاست؟ علی را میپاله؟ علی را خو میپاله اما فقط در زیر زمین رفته باشه. هیچ معلوم نیست کجاست. خدا میفهمه که کجا رفته. ما میفهم که کجا رفته. بار قیمته که شده باید علی را پیدا کنیم. اوف پدر لطفاً بانندگه. او دختر از یاد ترسانده. نگه چیزی را میفهمید میگفت. به نظر ما او چیزی را نمیفهمه. زهرا میفهمه که کجا رفته. از همه چیز خبر داره. ببینین چی نوشته کردن. از فردا دیگه علی توی قصر نمی باشه. بعد از او هم آزاد میشه و ما هم آزاد خود شدم. به خاطری که خودش آزاد شوه ای کار کده علی رو هم فریب داده. از او شیطانک هر گونه توقع میشه داشت. شاید او علی را پایین تیره کده باشه. با خود گفته که اگه علی بیمیره باز مام خانه پدرم میرم. ولی حالا امروش میبینیم. او کجاست؟ فاطمه! او کجاست؟ زهرا کجاست؟ نمیفهمم. چند دقیقه پیش خواهم اینجا بود. خب تو کجا بودی؟ چرا زهرا را تنها ماندی به عقل؟ احمق، از یک طفل مراقبت کردن ندانستی. از پیشت فرار کرد. عجله کو دوران، قبل از اینکه دور شود دستگیرش کنیم. گریه کردن بس کو. وقتی اشتباه کردی باید هم سرت قهر شود. تحمل کردن نمیتونم. دیگه تحمل کردن نمیتونم. برام مشکل است. قلبم آتش میگیره. قلبم میسوزه. با مشکل مانی خود میشم. شیطان میگه که برو در مقابل شو اما چیز برش بگو. گفه کلان نکو دیگه جانم. ها دوران خو میشناسی. او وقتی قهر شوه هیچ نمیفهمه که چی میکنه یا چی میگه. اگه نه تو را بسیار دوست داره. بسیار برای ارزش متفاوتمه. نمیفهمم. من دیگه بعد از این تحمل کردن نمیتونم.
ها آزاد بیادر خوش آمدین. خوش باشی. از علی کدام خبر داری؟ نه خیر ندارم. بسیار وقت میشه که همدیگر رو ندیدیم. بعض وقت در اینترنت با هم گپ میزنیم. یکی کدام چیزی شده؟ در سر تپه ویلچرش افتاده بود و خودش گم است. ما میپاریمش. با تو ای چیزی نگفته بود؟ نه خیر با من چیزی نگفته. اما موضوع عروسی سونا او را زیاد جگرخون ساخت. تحمل نتانسته. شاید کوشش کرده خودکشی کنه. یعنی برای من قسم معلوم میشه. درست از بیادر جان، زنده باشی. تو رام ناراحت ساختم. مادر جان، پیدایش میکنیم پدر. با او حالتی که داشت نمیتونه زیاد دور بره. باید پیدایش کنیم. مادر. زهرا؟ زهرا لازم نیست که گریه کنی. این غم و درد تا مدت زیاد نخواهد بود. روزای خوشی و آزادیت نزدیک زهرا. پس خوش باش. مادر جان. پدر درست قسمه که حد زده بودم اینجا آمده. فقط که پدرش یاد دوستش داره. هنوزم دویده پیش او میای احمق. دوران صبر کن. مادر. مادر دروازه را باز کن. مادر اونا مرا میکشن. مادر لطفا دروازه را باز کن. مادر باز کن. دخترم چی شده؟ تو را کی به این حال رسانده؟ دخترم زهرا چی شده؟ تو را کی قدر لط کرده دخترم؟ زهرا، گلسون، دروازه را باز کنه. مادر علی از خانه فرار کرد. مادر از یک بلندی خودم پایین انداخت. فکر میکنن که کارم است. بسیار میترسم مادر. این بار واقعا مرا میکشن و از بین میبرن. گلسون، تا که زهرا را نگیریم از اینجا نمیریم. دروازه را باز کنه. اگه باز نکنی دروازه را مشکنانم. برفی، تو کجاستی دختر؟ دروازه را باز کن. هوش کنی برفی. مادر اجازه لطیم که خواهر ما ببرن لطفا. زهرا، تو را از بین خود بردم. مادر بسیار میترسم. خواهش میکنم نمانن که مرا ببرن. نترس زهرا، نترس. اگه بمیرم هم تو را نمیمانم ببرم. بعد از این هیچ کس به تو ضرر رسانده نمیدانه. اجازه نمیتم دخترم. باز کن، دروازه را باز کنه. بله راشد. دیگه خانه کی؟ خانه خودت بیا. متوجه دکان باش. بچه شما کن. پدر خیرت باشه، با این عجله کجا میری؟ نمیفهمم که خیر است یا شر. قدیم خان زنگ زده بود گفت که هر چی زودتر به خانه بیا. نظر به ای که اونا در خانه ما هستن معلوم میشه که اتفاق بد رخ داده. چی شده باشه نمیفهمم. حالا بیا دیگه بیا. حالا من چی کنم ها؟ من نمیتونم بدون سونا زندگی کنم. علی دقیقت زندگی همی است. بعضا
فقط باید با خوش بودن کسی که دوستش داری قناعت کنی. به خاطر خوبی او، به خاطر خوشی او. اگر لازم بود که بره، باز باید اجازه بدی که بره. فقط تو حق داری که از عقبش دست تکان بدی و بس. با وجودی که میفهمی دیگه او از تو نیست. معنای واقعی عشق غمی است. هر قسم مشکل باید بپذیری و صبر کنی. دوست داشتن یک حس زودگذر است، اما عشق جاویدانه است. عاشقی آدم گوشه‌نشین میسازد، باید تحمل. به خاطر که خانواده‌ات متضرر نشن باید مانع خود شد. بعضا صبر و خاموش ماندن بهترین کاری است که یک عاشق واقعی انجام دهد. میفهمم که سخت است، اما حقیقت همی است. بعضا به خاطر خانواده‌ات باید از عشقت بگذری. علی؟ آرفین، تو کجاستی دختر؟ گلسوم گفتم دروازه را باز کن، زود! چی گپ از خان صاحب چی شده؟ دیگه چی شوه؟ دختر تو باعث شده که علی فرار کنه، اما حالا جایش میفهمه بر ما نمیگه. حتی خبر نداریم که علی زنده است یا مرده. تمامش به خاطر دختر تو سرا شد. خودش آمده اینجا پنهان شده. او را هرچی عاجل بیرون کو، اگر عاقبتش خوب نمیشه. درست است خان صاحب، درست است، آرام باشین. گلسوم هستم، راشد باز که دروازه را. گلسوم باز که دروازه را. فکر نکنم زهرا مقصر باشه. با تو غرض نیست، آرام باش. اما دوران خان، گفتم با تو غرض نیست. بچه آرام باش، صبر کن. گلسوم دروازه را باز کن. مادر بسیار میترسم، لطفا نمانین که مرا ببرد. گلسوم باز کن، اگر نه بسیار بد میشه. باز نمیکنم راشد. این بار واقعا نمیدانم که دخترم برای تسلیم کنم. باز شو. مادر! زهرا اینجا بیا. باشو زن گفتم، باشو اون طرف شو. اون طرف برو احمق. زهرا اینجا بیا. آرام باش دخترم، آرام باش. باشو. پدری کارا نکنه. برو لوده. بگیرش خان صاحب، بگیرش. برو ببرش. ایلاش کنه. چپ باش. مادر مرا نجات بده. مادر ایلاش کنه. بیا زن، اینجا بینی. استاد شو. زهرا دختره. مرا نجات بده. دخترم ایلا کنه. او را نبره. خواهش میکنم راشد یک کار کن. زن حوصله کن، تو را زهرا میگم دختره. حوصله کن. یک لحظه. مادر ایلاش کنه. دخترم ایلا کنه. آرام باش. زن حوصله کن کلثوم. زهرا او را ایلا کنه. استاد ملکه. درست است، نترس جانم. ما مطمئن شدیم که اونجا نیست. قسمی که شما گفتین افراد ما کل جای پالیدن، اما متاسفانه هیچ چیز پیدا کردن نتونستن. اما این کار چطور امکان داره؟ کسی که راه رفتن نتونه چطور از اینجا گم شود؟ یک شاهد عینی داریم آمر صاحب. نظر به گفتهای خودش شخص شبیه او را دیده. خوب، او کی است؟ چه وقت او را دیده؟ نظر به اظهاراتی که داده، او شخص روی تپه بدون حرکت افتاده بوده و یک مرد او را دیده و از اونجا برده. خوب، او آدم آره کجاست؟ به خاطر درج اظهارات به حوزه بردیمش. آمر صاحب میشه که ما هم یک بار ببینمش؟ بله، بعد از اینکه اظهاراتش درد شود. درست است، زنده باشه. من خوب باورم نمیشه که چطور گم شد. به هر صورت بعد از اظهاراتش خاطر انشالله یه گپ به خیر ما خود. نمیخورم. گپ بزن بچه. و چی باعث شد که تو را در لب تپه برسانه؟ دوست داشتن کسی دهده که برای جان خودم بدی؟ از اینکه مثل متنا و به کس و کوی باشی بهتر است.
حتما عاشق کسی بودی و او تو را ترک کرده رفت. خب هرچی که باشه ارزشش نداره که خود از بین ببری. عروسیش به زور با کسی دیگه کردم و من به خاطر یه پاهای لعنتیم هیچ کار کرده نتونستم. حتی نتونستم فرارش بدم. خانم قدریه تبریک باشه. از قدیم گفتن نیت از کسی دیگه و نصیب از کسی دیگه. دختر شما همی قسم شد. دخترم سونا کجاست؟ نمیفهم خاله قدریه. شاید دخترتان بالا رفته باشه. سونا اینجا هستی دخترم؟ ای دختر کجا رفته؟ توبه توبه. گوش کنین که نزدیک نیاین. نتر زهرا. باز چی میخواین ها؟ چرا زهرا را راحت نمیمونین؟ در اینجا همی اسلحه حکم روایی میکنن نه؟ بس بسیار خوب. فعلا در دست ماست. خوب میفهمین که چی میشه. حالا من میگم که چی کنین. گپ فهمیدین؟ یک قدم دوگان پیش نیایین. کم بود باور کنم که در وجود تو یک ذره انسانیت وجود داره. با این اسلحه مذاق نمیشه استاد. راست میگی؟ کی برات گفته که من مذاق میکنم؟ ملکه تو دی کار مداخله نکن. من از وقت در این قضیه دخیل هستم. باشه کاکایم گم است. پیدایش کردن نمیتونیم. این دختر میفهمه او کجاست اما نمیگه. بسیار کار نیک کرده. در این شهر انسان ها فقط با مردن یا با فرار کردنشان خدا نجات دادن میتونن. نزدیک نیا. ببین ملکه، بالای کسی شلیک کردن آسان نیست. بعد از شلیک کردنی که خودت به چه حالت میرسی نمیفهمی. هر کس جرأتی کار نداره. بتش با من یا شلیک کن. شلیک کن گفتم. بسم الله. خدای به تو پناه میبرم. این استاد شیطان کم بود که من از بین ببرم. بشه پلیس برم. استاد این کار صبر کن زن. کجا میری ها؟ تو کجا میری؟ میرم که دختر من نجات بده. اونا دختر من خود کشتن. تو چرا خاموش هستی؟ چرا؟ کدام دختر زن احمقه؟ کدام دختر؟ تو در مورد کدام دختر گپ میزنی؟ با خاطر دختره که از خودت نیست چرا قدر دل میسوزانی؟ ها؟ بس از دیگه. دختر کسی دیگه است. درست است که دختر کسی دیگه است. دختر من نیست. پس این نکاح باید از بین بره. مادر کجا میری؟ به دل خود از اونا پس میگیرم. مادر شما چی میگین؟ زهرا دختر ما نیست فرمان. این نکاح فسخ میشه. من میرم زهرا را نجات میدم.
دستیرومتان مسکن و مخلوط است، به خاطر که راحت بخوابین کمک میکنه. زنده باشی دخترم. شفا باشه خانم. به خاطر که جمالم رفت ناشکری کردم. از این خاطری همه سرم آمد. حالا هم بچه‌م رفت. حالا من چی کنم مادر؟ ای قسم نگو دخترم. حتما او را پیدا میکنن. جمالم گفته بودین که پیدا میکنیم. بله گفته بودم. گفته بودم که جمال من، اولاد من حتما پیدا میکنیم. حتما صدقه داده بودی. از او بلندی افتیدی و زنده ماندی. جالب است. حالا دیگه بچم بخیز. من مایوب هستم. پاهای میچست نداره، از کمر پایین مایوب هستم. من نه استاد شده میتونم، نه راه رفته میتونم و نه دویده میتونم. مادر، گپایی را که شنیدیم حقیقت داره. زهرا اگه دختر شما نیست، پس دختر کی است؟ بگوین. نه مادر. برات میگم فرمان بچه، تو هم حقیقتا با دیگرها یک جای خود فهمیدی. این راز باید افشا شود. نکایتانم باید فصل شود. خواهر جان، محمود سونا نیست. چطور نیست؟ نیست دیگه، همه جای پالیدم نیست. این دختر میخواد چی کنه؟
همین که ما را رزیل ساخت کافی نبود قدریه. سونا کجاست محمود؟ کلگی میپرسن و منتظر هستن که عروس بیاید. طرف ما سیل کن. تو سونا را دیدی؟ نه خیر ندیدیم. اعصاب من خراب نساز. درست گپ بزن. وقتی که میرفت ندیدمش. چرا به من نگفتی زن؟ محمود در جایی که علی خودکشی کرده اونجا نرفته باشه. حالو ولی احمقم گفته بودم سونارم. توبه. دخترتو پیدا کن محمود. اگه نه عواقب این کار بسیار بد است. از من گفتم. تمامش گناه من بود علی. بیا حالا میبینم چطور حقیقت نمیگی. آقا دوران ازت خواهش میکنم دست بیلا کن. حرکت کن. زهرا علی کجاست گپ بزن. اگر نه تو را از بین میبرم. بله درست است همیالا میاییم بیادر. کی بود پدر؟ یک نفر گفت که علی را دیدیم. همیالا باید بریم. زهرا دخترم. زهرا تو خوب هستی؟ نوجین مادر زنگ زده بود. زمرد امشب در شفاخانه می باشد. یک مقدار لباس و لوازم برای شما دکو. هلا درست از خانم عادیه. زود شو عجله کن. پیش رویتان خوبی آقا آزاد. ملکه چی شده؟ زهرا را لطو کوب کردن. بسیار افگار شده. ما دیگه تحمل کردن نمیتونم آزاد. کی کارا کده؟ بجز خانواده تو کی بوده میتونه؟ مادر برفین دختر. گلسون وقتی زهرا را در او حالت دید عصبانی شد. گفت این نگاه از بین بردم موضوع زهرا را به همگی میگفت. حالا این جمعیت چی کنیم مادر؟ این زن دیوانه شده. از عواقب این کار خبر نداره. دیوانه شده. عقل خود از دست داده. نوجین مادر بگوین نوجین مادر کجاست؟ در بالا سموت نیست؟ در بالا نیست. گفتم که نیست. کجا میری؟ نوجین مادر باید گفتم صبر کن. کجاسته؟ نوجین مادر شما کجاسته؟ گفتم استاد شو. برم بگوین که نوجین مادر کجاست؟ ای بار مانع شده نمیتونی خانم عدیه. برم جوابت نوجین مادر کجاست؟ گفتم که خانه نیست. نوجین مادر خانه نیست. این دروغ است. من خودم پیداش میکنم. هیچ چیز نمیگی به هیچ کس. زهرا صبر داشته باش دخترم. زهرا تو را از اینجا نجات میدم. ببینید اگه بالای من دل نمیسوزنه حداقل بالای طفلم دل بسوزنه. شما بالای دختر من رحم کردین که ما این کارا کنم. دور شو هدیه. چی میکنی زنی دیوانه؟ دور شو گفتم. دور شو. الهیم کن.
مادر زهرا طفلم مادر طفلم مادر زهرا مادر جان تو دختر من نیستی زهرا. من تو را به دنیا نآوردی، اما مثل دختر اصلیم دوست دارم. بسیار بسیار دوست دارم. دخترم طفله بسیار درد دارم مادر جان. طفله برفین دخترم طفله زهرا برو رستم صدا کن. مادر برفین زهرا اینجا نشی. برو رستم صدا کن که آمبولانس بخوای. زود شو. مادر زهرا عجله کن. زهرا بخیز دیگه. زود باش بخیز دختر. برو دیگه. حالا زود شو. دختر برفین جون. مادر برای ملکه آرام باش. بشید اینجا ملکه. استاد نباش. بشین. کمی آرام باش. ملکه صبر کو. تو چی میکنی؟ من چی میکنم؟ کارایی را انجام میدم که هیچ کدامتان قدرتش ندارین. تو یک بار بشین. ملکه فکر میکنی با شکایت درج کردن چیزی به دست میاری؟ بله راست میگی. بارها کوشش کردم تا حال هیچ چیز به دستم نامد، اما من منصرف نمیشم. مثل شما و مثل هر کس دیگه نمیتونم گوشای من بسته کنم، چشمای من ببندم، هیچ کس نبینم و هیچ چیز نشنوم. قسم رویه کردن نمیتونم که هیچ چیز نشده باشه. آزاد تا وقتی که این حالت تغییر نکنه کوشش میکنم. درست است کوشش کن، اما قسم نه. زیاد کوشش کردی اما هیچ به درد نخورد. توی وضعیت من نمیبینی؟ من از وظیفه اخراج شدم. خب کی با کدام منطق با کدام وجدان یک دختر 13 ساله را به زور عروسی میکنه؟ بزلت کو به خود جایش باند. انسان با دشمنش هم کار نمیکنه. من دیگه تحمل کردن نمیتونم، کم از دیوانه شوم. کاش زهرا را میدیدی. رویش زخمی و خون آلود بود. او طفل بیچاره چند بار با مرگ مقابل شد. آزاد سر دوران اسلحه کشیدم. بله این کار کردم. اسلحه کشیدم، بالا شیخ زده گفتم قانون من تغییر میتم. کوشش کردم که وضعیت تغییر بدم، تلاش کردم، اما نمیشه. هیچ چیز تغییر نمیکنه و نخواد کرد. تغییر میکنه. درست است میفهم،
قهر لذت داره. انسان وقتی قهر میشه میخواهد تا حد آخر پیش بره. قبل از تو هم کسایی بودن که خودت یادش انداختن اما نتیجه نداد. استاد ابراهیم هم این کار کرده بود. اما بیبی حالت تنها نیست. تو کنارش هستی، ما هم هستم. حالا دیگه 3 نفر شدیم، با هم میشینیم، فکر میکنیم، راه حل‌های بهتر پیدا میکنیم. ملکه، این رسوم فقط به می شکل تغییر داده میتونیم. تو یک استاد هستی ملکه جان، با مسلک خود ادامه خواهد دادی. خانهای فردا و ملکای فردا را تو تربیه میکنی. باید تحول و تغییر از اینجا شروع کنی. اما تو نیست؟ با زبان نرمتر بفهمانشان. تو استاد هستی، ای کار کده میتونی. حالا خانه برو، چند دقیقه استراحت کن، آرام شو، دم آورده گپای ما فکر کن. درست است. خیرت باشه استاد. بازم دوزه کدام کارت بند است تو؟ تو تشویش نکن، برو جانم. مادر جان لطفاً چشمایتان را باز کنید. مادر. زهرا، مرا ببخش دختره. مادر اجازه ندین گلسوم همراه زهرا گپ بزنه. حالا عجله کنین. زهرا، تو همراه ما بیا. لطفاً بانین که همراه مادرم برم. برات گفتم بیا این طرف. مادر. حرکت کن. الیف، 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 بیادر جان. درست است خواهر جان، آرام باش. خلاص شد. بسیار ترسیدی فهمیدم. اما من باید فعلا به خاطر گپ زدن پیش پدرم برم. تو همینجا منتظر ما باش. درست است خواهر؟ نترس الیف، نترس، ما میاییم. درست است؟ همینجا منتظر ما باش. تا اینجا ناق آمدیم آزاد. با خیالم یک نفر علی را دا پشت اسب سوار کرده او را از اونجا برده و یک نفر دیگه مو را دیده. خب کجا برده کاکا؟ ناق امیدوار نشو آزاد. گپ واضح است. او شخص فقط میخواد از ما کم پول بگیره. بیازو مرا دیوانه ساخت. اما او دختر خبر داره و ما چیز نمیگه. من میفهم که چطور ازش گپ بگیرم. بالت کب کاکا. چی شده؟ میخوای از ما حساب بپرسی؟ به من ملکه گفت کاکا. او دختر بسیار لطکوب کرده. تو هم با گپای او استاد گوش داده در مقابل کاکای دستاد میشی، اما تو نیست؟ کار شما درست نبود کاکا. پس چی میکردم آزاد؟ آخرین کسی که علی را دیده بود او بود. حتما جایشا میفهمه دیگه. او هنوز طفل است. با خود بیا آزاد. کسی که گم شده بیادر تو است و بیادر تو امانت بیادر ما است. کاکا گفتم او طفل است و طفل از لطکوب میترسه کاکا. اگر میفهمید به خاطر که لطش نکنین میگفت. تو هم طفل گفته دیوانیم کدی. اگر طفل است پس مثل طفل رویه کنه. وقت ازش پرسیده شد باید جواب بده. چیغ نزنین، در نزدیک حوزه هستیم کاکا. آزاد، با دفاع کردن از زهرا اشتباه میکنی. کسی که گم شده بیادر تو است. ما درکتان نمیکنم کاکا.
پدر بارفین و گلسوم در شفاخانه هستن. بریم پدر. مادر جان، زهرا تو دختر من نیستی. ما تو را به دنیا نآورده، اما مثل دختر اصلیم دوست دارم. بسیار دوست دارم. تو به خدایا. نه خیر، امکان نداره. پدر چه گپ است؟ قهر معلوم میشی چرا؟ پدر حقیقت داره. چه حقیقت داره؟ پدر ببینین، این کار مذاق نیست. زود بگوین که درست است که زهرا خواهر اصلی من نیست. دیوانه نشو. گپ که از دانت مبرای مشنوی یا نه؟ مادر زهرا را که در وضعیت دیت عصبانی شد. بچیم یک قسم طرفم سایل نکو. مادر تو زهرا را ببی، حتی چشمایشانم یک قسم است. چی کنه دیگه؟ به خاطر فسخ نکاحشانی کارم میکنه دیگه. دیوانگی نکو بچیم. مادر از دیگه چی کنه؟ تحمل کردن نتونست. حقم داره. مادر مادر جان، چشمایتان را باز کنین. زهرا مادر وضعیتش چطور است خانم دکتر؟ خونریزی داخلی داره، عاجل باید عملیات شود. مادر جان تشویش نکن زهرا، مادرت خوب میشه. من یک بار برفینه ببینم. با ما دروغ میگین پدر. زهرا خواهر اصلی من نیست. لطفاً راست بگوین. توبه از دست تو هم یک درد سر هستی، مادرت هم یک درد سر است. زودتر با کدامتان درگیر شو. من دیگه چی کنم؟ تشویش نکنین. وقت درگیر شدن با کسی را نخود داشتین. مادرم به قصر کرمانیا رفته تا کلی چیزا برشان بگوید. چی؟ خان صاحب راشد بفرمایین قدیم خانه امر کنین. گلسوم در شفاخانه است. بارفین ما چی؟ زود بیاین. درست است. پدر چی شده؟ حرکت کو حالا، حرکت کو. پس شو خواهر جان، پس شو. دکتر صاحب وضعیتش چطور است؟ متاسف هستم. متاسفانه طفل از دست داده، اما وضعیت مادر خوب است. خداتون را لعنت کنه گلسوم، طفلم هضم گرفتی. مادر بیاین دیگه لطفاً. اجازه بده که ببینمت بچه. نمیخوایم. بان هرچی که میشه شوه. کاش کومر میده پایم نیده قلبم میخورد که میمردم. قسم نگو بچه. باز شاید سونا حال یک زندگی بهتر می داشت. شاید یکی دیگر دوست می داشت و مرا فراموش می کرد، اما نشد دیگه. من خب باورم نمیشه استاد.
دنج دست پای ما بست از هیچ کار کده نمیتونیم. دخترم آرام باش. خدا ناراحت نساز. چون ناراحتی و غم کار کسایی است که امید خدا در زندگی از دست دادن. عزم قوی داشته باش. کوشش که اراده تو سوار باشه. بیبی خداوند چقدر بالای ما مهربان است. زیر دستت شاگردا و اولادای قرار داره که میتونی ازشان تسلی پیدا کنی. خودت محکم بساز. به خاطر ذره‌هایی که آرزوهایشان برآورده نشده. به خاطر حسنایی که در کوه‌ها جان خود از دست دادن استوار باش. حق به جانو بستن استاد. به خاطر که ما وظیفه خود از دست دادیم نباید تو میده خود از دست بدم. بیاز ما تصمیم خود گرفتیم. کتابخانه محل جدید خدمت مخاط بود. پس عجله کو دیگه. کجا بریم؟ جایی را که ما میخواییم در روی سرک آباد نمیشه. ما یک چند جای دیدیم. یک بار تو هم بیبی. اگه موافق بودی همین امروز به کار آغاز میکنم. حالا دیگه بریم دخترم. تو خوب هستی زهرا جان؟ زهرا؟ آقا آزاد بگو برم چی شده؟ آقا آزاد مادر از ما خود چیزی را پنهان نمیکنه نماتونست؟ زمرد دخترم تو چی وقت دیدی که ما برات دروغ گفته باشم بگونی؟ نه خیر مادر منظورم این نبود. درست است ما فهمیدم که منظور تو چی بود. خود از یاد جگرخون نساز. ما فقط همیشه برات حقیقت میگم جانم. حتی اگه موضوعی باشه که تو را ناراحت بسازه. قسم میخورم که گپی نیست خانم زمرد. تو خدا ناراحت نساز. بگو. راستش مادرم دفعتن چیخ زدم و قصر آمد زیاد ترسیدم. چند بار او را صدا کرد باز از اینه ها بالا رفت. او خطا بود. در وقت مام از خانه بیرون شدم اما مادرم از برن نفتید. آقا آزاد این طرفیه. مادرم قبل از ضعف کردن به من یک گپ مهمه گفت. چی گفت زهرا؟ همگی ما بسیار ترسیدیم آزاد. تنها دخترم برفین خانم گلسومان بسیار وضعیتش خراب است. آزاد؟ علینا چیزی شده بچه؟ چرا همگیتون اینجا هستید؟ حتما علینا چیزی شده. آهای بچه مرا چی شده؟ مادر بیاین بشینین اینجا. بشینین آفرین بشینین. آرام باشین مادر جان لطفا آرام باشین. بگو چی شده؟ درست است مادر. ما براتون میگم که چی شده اما در وضعیت نیستین که گپای مرا شنیده بتونین. اول کمی آرام شوین. سونا دخترم کجاستی؟ سونا دخترم محمود اگه او دختری که زیاد دوستش داری اگه پیش علی آماده باشه باز چی؟ مادر خاله گلسوم و برفین از اینا پایین افتیدن. چی؟ ما از همین خاطر اینجا هستیم. یعنی در مورد علی خبر بده نیست.
گلسوم زهرا مادرت کجاست؟ چی شده دخترم بگونه؟ حادثه شد. گلسوم با دیدن زهرا آماده بود. همراه برفین کمی درگیر شدن. باز توازن خود از دست دادن. چطور امکان داره که هر دوشان بافتن؟ زهرا؟ مادرم حتما خوب میشه، اما تو نیست. خوب میشه زهرا، خوب میشه. زهرا بگو دخترم چی شده بگونه؟ چی شده دخترم؟ آقا راشد همراه ما بیا. بخیر دختر حرکت کو. نمیخوایم نمیایم. محمود با دخترت یک چیزی بگو، نشدم این روز اول از جسم کدام حادثه رخ بده که با ما رو نجات پیدا کنم. نجات یافتن آسان نیست. میفهمی ما به خاطر چه پول دادیم تو خبر داری؟ بیا. خیلی نمیایم. یا ما حوصله نازایتا ندارم. خیرت باشه خانم دیه، بفرمایین. با ما گوش راشد. گلسوم امروز آمده بود تا به همگی بگویه که زهرا دختر تو نیست. اگر این حقیقت برملا شوه اول سر خودت دبلا میره. ایره خو میفهمی. من نمیفهمم که دهن او دختره که شیطانه چه قسم بسته میکنی. اما اگر قدیم و یا نوجین مادر از چیزی خبر شون باز دیگه در مورد عاقبتش خودت فکر کن. او خدا، حالا ما چی خود کردم؟ راشد بچیم تو تباهی شدی دیگه. حالا برو اگه میتونی خود نجات بده. حبیبی بچیم قسم نمیشه. تو را پیش دکتر میبرم. نمیشه که درد کشیده خدا شکنجه بدی. ما برات گفته بودم که مرا نجات بده. میموندی که در اونجا از بین میرفتم و بیغم میشدم. با شما در اینجا نیاز نیست مادر برین. ببینین کلا ما در اینجا هستیم. حالا دیگه شما خانه برین. بلند شو. درست است. اما اگه خبر شد مرا زود در جریان بان. درست است؟ خوب است مادر، هیچ تشویش نکنین. ما براتون خبر میتونم. بخیزین مادر جان، بخیزین. بگیرین حالا برین. حالا دیگه خداحافظ. زنده باشی بچه. زهرا چند دقیقه میشه همراهی ما بی؟ حالا زهرا برو. بیا دخترم. خب چطور است دخترم؟ عالی است. نظر به دیگه جایا بهتر است. در اینجا تخسر نصب میکنیم. چوکی هم جای میشه، هیچ مشکلی نیست. نه خیر حمدی. با امید خداوند یک اتاق مطالعه باز میکنه. استاد شما پیش ما بسیار محترم هستین، اما نمیشه. چرا؟ به خاطر که نمیخوایم در زندگی دچار کدام مشکل شویم. چرا دچار مشکل شوین؟ ما خو فقط یک کتابخانه باز میکنیم. درست است دخترم، من برات میفهمونم. فهمیدم حمدی. پس ما دیگه میریم. حالا دخترم بریم دیگه. حق به جانب دخترم. ما به تو هیچ درست رویه نکردیم. دقیقا درست پدری کده نتونستم. شما خب یازا پدر اصلیم نیستین، همه تو نیست.
ای گپ دیگه از کجا شد؟ ای گپ کی گفت؟ مادرم. بیبی دخترم، اگه بالای قهرم شوم یا تو را لطکوب کنم و تو را از خود برنجانم، بازم ما پدر اصلی تو هستم، پدر اصلیت هستم. ناقاده زحمت ندید، ما همه چیز فهمیدیم. اگه شما پدر و ممی بودین باز مرا در دریا منداختین. زهرا کجاست؟ پدرش گرفته بردش، گفت کمی از اینجا دور باشه. کار خوبه کرد. دکتر صاحب، دخترم چطور است؟ خانم برفین خوب است. پس او را دیده میتونیم؟ عملیات تازه تمام شد. کمی به خود به باز میتونه نور ببینه. بیبی دخترم، میفهمم ما امرایت بسیار رویه بد کردم، تو را آزرده ساختم، اما یه حقیقت تغییر داده نمیتونن که ما پدر اصلیت هستم دخترم. بیبی مادرت بسیار جیگرخون شد، ما تو را دستن خورد عروسی کردیم، تو فعالیتت درست سپری کده نتونستی، ای اما به مادرت گران تمام شد، هیچ تحمل کده نتونست. دخترم، دختر نازدانیم، بیا در بغل پدرت، بیا بیا جانم، بیا. برفین برام بگو طفل ما زنده است، اما تو نیست فرمان. او نمرده اما تو نیست، زنده است. فرمان یک چیزی خوب بگو که زنده است. زهرا، مادرت برات یک گپ گفته بود، او را برام نگفتی. چی گفته بود؟ چیزی نیست آقا آزاد، بیازا اقدر مهم نبود. درست است، هر وقت خواستی باز برام بگو. بگو دیگه فرمان. برفین این قسم نکن، خداوند بازم برای ما خواد داد. کار مادرت بود، قاتل طفل ما مادرت از او طفل ما کش. فرمان او قاتل است، قاتل طفل ما. برفین لطفاً این قسم نکن. من هیچ کاری نکردم، کارش تقصیر مادرت بود. او قاتل است، مادرت قاتل است، قاتل است. طفل ما را او از بین برد، او قاتل است، قاتل است، قاتل است. تو بیرون شو بچیم، بیرون شو، برو پرستارا صدا کن. مادر دختر قندم،
آرام باش، آرام باش عزیزم، آرام باش. او آدم چرا قبول نکرد استاد؟ ما به خاطر مردمی شهر یک کار نیک انجام میدیم. در ضمن کرایه خودم خو میگیره. مردم با این چیزا ضد دارن. بعضی ها کوشش مقابله را میکنن اما نتیجه نمیده دخترم. معذرت میخوایم اما من بازم چیزی را نفهمیدم. همون جایی را که اول دیدیم بارها توسط بم منفجر شد. چی؟ چرا؟ هیچ کس در اینجا نمیخواد که تعلیم پیشرفت کنه. میگن علم نباشه، تحصیل نباشه که به سادگی به مردم ظلم کنن. نمیخوایم که جوانا تحصیل کنن. میخوایم که مردم همیشه در جهل و نادانی زندگی کنن. به هر صورت برای امروز همه قدر کافی است. فردا ادامه خود دادیم. بازم به پالیدن ادامه میده. شاید یک انسان شجاع پیدا شود که ما را کمک کنه. قسمه که دیروز برام گفتین خداوند همراه ماست، پس موفق میشی. حالا برو استراحت کن. شبتان بخیر استاد. خداحافظ دخترم. عملیات تمام شد. راستش چند تا قبرقه شکسته و به بطنش داخل شده. وقتی که اینجا آوردنش خونریزی داخلی داشت. خونریزی را متوقف ساختیم. به ساحاتی که جراحت داشت رسیدگی کرد. پیوند استخوان در عملیات‌های بعدیش انجام خواهد شد. ما هم هرچی از دست ما آمد انجام دادیم. غیر از انتظار دیگه هیچ کاری از دست ما ساخته نیست. شفا. میخوایم مادرم ببینم. میخوایم او را ببینم. زهرا آرام باش. یه پای دکتر خوش شنیدی زهرا؟ مادرت بهوش نیست. بعداً باز ببین. حالا بیا اینجا بشین. مادر من خود چیزی نمیشه، همون تو نیست. عادیا ما با قصر میرم. کلگی با تشویش هستن. راستی برفین چطور است؟ گذارم میکنه دیگه، اما پیشش نرو. بیچاره میشرمه. درست است. پس ما دیگه میرم. تو متوجه کلا چیز باش. انشالله مادرت هیچ چیز نمیشه زهرا. مادر جون بیا این دیگه بسیار میترسم. حال وضعیتش چطور است؟ پرستار برش مسکن زرق کرد. حال خوابیده. وضعیتش بسیار خراب است. نمیخواه باور کنه. و دیگه ای که مادرم با مرگ دست و پنجه نرم میکنه. بی فرمان، من از اول با یه عروسی مخالف بودم، اما دخترم بدون تو نام کس دیگره نمی گرفت. بالایتان مشکلات زیادی آمد، اما او گپا خود تیر شد. حال مهمی است که تو استوار باشی. برفین کمی گریه و ناله خواد کرد، اما بالاخره به خود میایه. اگر تو خود از دست بتی، نی به برفین و نی به گلسوم کاری کده میتونی. گشنستی زهرا، اما باید یک چیز بخوری. نه خیر آقا آزاد، چیز دلم نمیشه. میشنوم. آزاد، درباره کتابخانه باید با هم دوباره گپ بزنیم. راستش من باید یک گپ برات بگویم. خاله گلسوم و برفین کم زخمی شدن، در شفاخانه است. چی؟ خب چرا به من خبر ندادی آزاد؟ من همیال اونجا میایم.
استاد زنگ زده بود؟ بله. بله دیگه، بدون او کی بودم ایتانه. باید دویده بیایم. بعد یک مشتری است. فعلا حوصله گپ زدن رو ندارم. چی شده؟ بازم جواب نمیده؟ نه خیر. تمام شد دیگه. او تو را نمیخواید. نه خیر مادر. این کار خود شد. دخترم باز میخوای زنگ بزنی؟ صبر کنین مادر. من هستم قدیم پدر. زلال. دوران موبایلش جواب نداد. به تشویش شدم. چی؟ گفتین شفاخانه است؟ مادر جان، زمرات خوب معلوم نمیشه. نه میخوره نه مینوشه. در دستش فقط عکسای علی است. اما قسم غرق است. خداوند عاقبت شب خیر کنه بچه. دیگه چیزی به گفتن باقی نیست. همگی ما از بین رفته نابود میشیم. از قدیم گفتن آتش که روشن شد تر خشک یک جای میسوزه. راست میگن مادر جان. قدیم بفرمایید مادر جان. از علی هنوزم خبری نشده بچیم؟ نه خیر مادر، فقط که زمین چاک شده و او در بینش رفته باشه. در تمام قریه اعلان دادیم و همگی خبر هستن. در زن پولیس هم کل جاها را میپالن. انشالله که یک خبر خوش به دست ما برسه. مادر شما خوب هستین؟ خوب هستم. فقط خواست مرا به یاد خودم بندازه. این وضعیت زمرات دخترم بیبی تحمل کرده نمیتونم. سالا قبل جمالم گم شده رفت. حالیم علی اگه میمرد حداقل قبر و مزارش معلوم می بود. اما با قسم رفتن قلب انسان آزرده میشه. روی پاک و دیگه لوازم آماده کردیم. زنده باشه. میخوایم امرایت کمک کنم؟ نمیخوایم. نه خودم حلش میکنم. زهرا استاد جان. جانم بیا اینجا بشین. استاد جان، وضعیت مادرم بسیار خراب است. لطفاً برش دعا کنید. قسم نگو. نباید امید خود از دست بدیم. همگی با هم دعا میکنیم.
تا وقتی که خوب شوه اینجا همراهت می باشم زهرا جان. درست است؟ خوش آمدی ملکه. چای می نوشی؟ من از دست تو هیچ چیز نمی نوشم. شفا باشه مادر. زنده باشی. خدایا مرا ببخش. تو چی میکنی دختر؟ دیوانه شدی؟ او تفنگ خالی یادگاری پدرم است دختر جان. او هم درست مثل پدرم برای همیشه از بین رفته. یعنی دیگه کار نمیکنه. خدا لعنت کنه. خدایا لطفاً من از این وضعیت نجات بده. لطفاً دیگه تحمل کردن نمیتونم. زهرا جان تو کم استراحت کن. من در اینجا منتظر می باشم. باز وقت چشمای باز کنی شاید مادرتم خوب شده باشه. چی گپ شده در این روزا؟ تا به زنگای مام جواب نمیدی دوران. ایجا جایی گپان از زلال در شفاخانه هستیم. ای دختر استاد است چی است؟ چرا همیشه از پشت تو میایم؟ گپای ناق نزن زلال. با خاطر زهرا آمده. ها خوب بهانه پیدا کردم. در خانه یک آدم نامزاد دار می باشه. هر جایی که میری از پشت دویده میایم. من رفتم راش گپ میزنم. زلال بارت گفتم که اینجا جایش نیست. که بس چیزی نیست مادر. زلال میخواه خانه برم. نه خیر من اینجا می باشم. لازم نیست مادر.
اگه خواسته باشین میرسانمتان. نه خیر نه خیر، من کمی دگاه می باشم. شما برین. خوب است. خداحافظ مادر. به مادرت سلام برسان جانم. مرجان کجا میری؟ چطور هستی؟ اگه خواسته باشی برات اصل بیارم. او اصل را که برات دادم خلاص کردی. اصل خوشفاست، اما این دوای دستت به خاطر شفا دادن کیست؟ راستش یک مهمان دارم. یک جوان است که پایش فلج است. بیچاره بسیار درد داره. این دوا درد جانش جور خواد کرد، اما درد قلبش چطور جور خواد کرد نمیفهمم. درد قلب، درد عشق است. درست گفتی مرجان، درد عشق است. نام سونا را زیر لب زمزمه میکنه. هیچ کس و کاریم نداره. دیروز در حالت زخمی پیداش کردم. به هر صورت من دیگه باید خانه برم. متوجه خودت باش. فرمان شفا باشه. زنده باشین استاد. تشکر میکنم. انشالله که خوب میشن. بیادر، الیف کجاست؟ او را پیش همسایه بردی؟ نه خیر، در خانه موندیم. برش گفتم که زود پس میایم. اما چطور یعنی؟ الیف در خانه تنها است؟ هوام تاریک شده. بیادر ایران میفهمن که الیف از تاریکی میترسه. درست است جانم. تو ده اینجا همراه بیادرت باش. ما و آزادم با هم رفته الیفم میبینیم. درست است؟ براتان زحمت میشه استاد ملکه. نه خیر نمیشه. زحمت چی جانم؟ از یک طرف خانم تو، از طرف دیگه مادرت. تو باید همینجا باشی. هیچ تشویش نکن. حلش میکنیم. ما براتان کلید دارم ایتم. کلید خانه کدامش است؟ این ای است. درست است. تشکر. دوران آیسته، خدای نخواسته حادثه خود کردیم. اما تو خوب است. به خاطر او استاد همراه ما قسم رویه میکنی، اما تو نیست؟ چرا در مقابل او اساس هستی؟ دروغ میگم؟ مثل کلبه تو چسبیده. چه قسم یک خانم بی حیثیت است. بیبی قسم میخورم اگر بار دیگه پیش تو آمدم راش گپ میزنم. تو متوجه رویت با او باش، فهمیدی دوران؟ گاپا ما گوش کو دختر. تو سرم امر کردن نمیتونی و حق نداری بگویی همراه کی ببینم همراه کی نه. فهمیدی؟ ولی من هم زده تو هستم دوران. اگه میخوای با رویت ادامه بدی باز چلاره دور مندازیم. این نامزدی رو فسخ کنیم ها؟ چه شده؟ خوب هستی؟ خوب نیستم. چرا مرا نجات دادی ها؟ چرا؟ میموندی که دمونجا از بین میرفتم. چون این زندگی از تو نیست بچه. جان خداوند به تو امانت داده و کار تویی است که به بهترین شکلش استفاده کنی و زندگی کنی. زندگی کردن ها؟ زندگی کردن؟ انسانی که از جای خود بلند شده نمیتونه چه قسم زندگی کنه؟ در مقابل چشمایم دختر را که دوست داشتم به یک آدم پیر دادن. هیچ کار کردن نتونستم. حتی او را فرار دادن نتونستم. من چی به درد میخورم؟ چی به درد میخورم؟
ها میفهمی که من چی هستم؟ من در دنیا هیچ هستم. من در دنیا هیچ ارزشی ندارم. اما تو اشتباه میکنی. در دنیا به خاطر راه رفتن شکل پاها اصلا اهمیت نداره بچه گلم. تو در زندگی از پل عشق و محبت، از پل عاطفه و احساس دویده گذشتی و موفقم شدی. باور کن دوست داشتن کسی تا حد مرگ و داشتن یک محبت بزرگ چیز کم نیست. کاش که من میتونستم کسی را به اندازه نصف تو دوست داشته باشم. تو کسی را نداری؟ من هیچ وجود ندارم. از این همه هر قدر بخوای فرار کنی بازم میفهمم که خانواده و سرپناه داری. اما من نه خانواده و نه کدام سرپناهی دارم. حتی یک نام ندارم. ما حافظه خود از دست دادیم، یعنی سالهای قبل. و سالها میشه که هر شب دعا میکنم اگه من خانواده داشته باشم و یا کسی که مرا بشناسه همراهش مقابل شوم. با وجودی که تو دوی حالت هم هستی بازم یک خاطره شاید داشته باشی که به خاطرش بخندی. من حتی اورم ندارم. بسیار دردآور است. ایلیف چیغ نزن. شاید خوابیده باشه. خوابیده باشه؟ نباید بترسانیمش. یک طفل خورده خانه. چی کنه دیگه ملکه؟ باید بخوابه. شام بخیر. خوش آمدی بچیم. خوش باشی. گوش نستی خان صاحب؟ برتن غذا آماده کنم بچیم. زنده باشی. نمیخوایم. حتما در شفاخانه چیزی نخوردی نموت نیست؟ به خاطر چی پریشان هستی بچیم؟ از چهرهت معلوم میشه. با تو چی اوزان؟ ها؟ با تو چی؟ با همگی خو حساب میدادم، حالا با تو هم حسابتم؟ دوران اوش کده باشی بار دیگه ای قسم امرایم گپ نزنی. تو کی هستی ها؟ متوجه گپایی که میگی باشه گنه از پیشم خفه میشی. جانم بیبی ما آمدیم. بخیز. جانم آرام باش، همه چیز خلاص شد. چی شده؟ فکر کنم بسیار زیاد استراحت کردیم. خوب میشی مهم نیست. یک دانه
الیف صبح بخیر زهرا جان. صبح بخیر استاد ملکه. از شما بسیار زیاد تشکر به خاطر که الیف اینجا آوردید. ما برات یک خوشخبری داریم. چی است؟ همراه دکتر گپ زدیم. وضعیت مادرت رو به بهبود است. میتونی او را ببینی جانم. جدی میگین؟ خدایا هزار بار شکرت. بسیار خوش شدم. شنیدی الیف؟ مادر ما خوب میشه. میتونیم او را ببینیم جانم. اما اول باید زباین صبحانه بخوریم. درست است؟ پس بیاین که بریم. مرجان پس میخوایی با ما چیز بگویی یا مترس؟ با تو خبر آوردیم. با من؟ درباره چی؟ درباره بچیت. درباره بچه؟ بچه صحیح و سالم است. برفین بگی دختر مقبولم. یک کمی خوب و جان مادر. رفت. طفلم از بین رفت. گلسوم او را از بین برد. ما هم او را از بین میبرم. تو چی میگی دخترم؟ گذشته را فراموش کن. باهوش بیا یک دانیم. نمیتونم. تا وقتی که حساب این کارش ازش نگیرم آرام شده نمیتونم مادر. اگه گلسوم با زهرا چیزی بگوید چی خواد شده؟ ای بارا فکر کردی برفین؟ تو از کجا میفهمی مرجان؟ نه که دیدیش؟ نه خیر شنیدم. میگه شنیدیم. حالا باید به گپ یک دیوانه باور کنیم. از کی شنیدی مرجان؟ کی برات گفت؟ علی بچه این پیش کی است؟ پیش پدرش. پیش پدر خودش است. نه خیر میخوایی را بگویی که بچه مرده؟ علی مرده. امکان نداره. تو را ناق با خانه ماندیم که به زن دیوانه. برو گم شو گفتم. نه خیر بیرون شو گفتم گم شو. حالا علی من نمرده. بچه من زنده است. او نمرده. او زنده است. بچه من زنده است. علی برمیگرده. خانم گلزوم آفرین به شما. کوشش کنین امید خود از دست ندین. تشکر میکنم. بخورن. نه که گشنه نشدین چطور؟ درست است. ملکه تو هم یگان چیز بخور. خدا کنه مادرم بخیر خوب شود پدر. خوب میشه بچیم خوب میشه. تشویش نکن. دخترای مقبول ما حتما گرسنه شده نمت نیست؟
تو طفل مرا از بین بردی. من تو را از بین میبرم. ای دختر کجاست؟ برفین او دیوانه کجا رفته؟ تا امروز از آزار دادن ما بسیار لذت بردی، هموتو نیست؟ تو مرا هیچ وقت دوست نداشتی، خواستی از فرمان جدا شوم. تو شوهر من مخالفم ساختی خانم گلسوم. بعد از او تو طفل ما را از بین بردی، زندگی ما را تباه ساختی. طفلم از بین رفت. تنبور صبر کنین، شما با اتاق آجر رفتن نمیتونن. اما ما باید داخل برم دخترم. موضوع مرگ و زندگی است. یعنی یک دوست نزدیکم در داخل است. ما باید او را ببینم. او به ما ضرورت داره. تو مرا از طفلم جدا ساختی. حالا تو هم از اولادت باید جدا شوی. چند دقیقه بعد مادر ما را میبینیم. او را در آغوش میگیریم میبوسیم. مامم رک میرم خواهر جان، از ریش بوسم میگیرم. هر قسمه که شما بخواید. متاسفانه به شما اجازه دادن نمیتونیم که داخل برین. درست است. وقتی به دیگه اتاق رفت باز با دیدنش میرم. تو چی میکنی برفین؟ تو میخوای چی کنی؟ تو دیوانه شدی؟ اعلامش کن. اعلام کنه. من ای را از بین میبرم. بیای طرف. زود شو بریم از اینجا. نباید تو رو کس اینجا ببینه. تو چی کردی برفین؟ چی کردی؟ چی شده دکترها چرا میدوند؟ ما چی بفهمم؟ برفینه به قدم زدن بیرون میبرم. چرا کلتان اینجا ایستادسته؟ دیگه مادر ما چیزو شده؟ چی شده؟ متاسفانه گلسوم خانم از دست دادیم. زندگی سرتان باشه.
فاتحه در خانه ما گرفته میشه. به همگی خبر بدید. هر چی لازم باشه تو هدیه باید آماده بسازین قدیم. درست است مادر جان، شما تشویش نکنین. زهرا فعلا کجاست آزاد؟ راشد و فرمان بسیار پریشان بودن. زهرا و الیف خانه ملکه می باشن. بچه‌ای که به اینجا بیاین چرا به خانه ملکه رفتن؟ الیف بیچاره از صبح تا حال دست ملکه را اعلان نکرده. زهرام نخواست خواهر خودت تنها بانه و بیایه. بفرمایین نوجین مادر. نمیخوایم. بی از او تمام روز دلم تنگ بود فاطمه. هر نفسی که میکشیدم قلبم آتش میزد. حالا نمیخوایم با این چای گرم دل مدگان بسوزانم. خوب دیگه، شب همگیتان بخیر. ما میرم که قرآن بخوانم. قلب من فقط با همین کار آرامش پیدا شب بخیر مادر جان. شب بخیر مادر. شب بخیر. شب بخیر. خاله فاطمه، مادرم چطور است؟ زمرد خانم در اتاق خود استراحت است، اما ای که خوب است یا نه نمیفهمم. بعد از آمدن مرجان صحتش کاملا خراب شد بچیم. یعنی چی؟ مرجان به قصر آمده بود؟ بله، نوجین مادر بندی خداست گفته برش اجازه داد، گرچه از اجازه دادن خود پشیمان شد. اما چرا پشیمان شد؟ گفت میفهم که علی کجاست. راستش اول من تعجب کردم. بعد از او وقتی گفت پیش پدرش هست. صحت زمرد خانم کاملا خراب شد، ضعف کرد بچیم. به پای خود استاد شده نتانست آزاد. تحمل شنیدنش نداشت. چی؟ از کجا خبر شده؟ او چطور میفهمه؟ تو به بچیم از کجا بفهمه؟ تو هم به گپی یک دیوانه باور میکنی. هرچی بعد دهنش بیایه همو را میگه. به هر صورت من پیش مادرم میرم. مادر چطور هستن؟ چطور باشم بچه؟ اگه عجل می آمد اینقدر نمی ترسیدم. یک دانه خبر بدلی که میرسه قلبم تکه تکه میشه. گرسنه است، سیر است، کجاست، چی میکنه هیچ نمیفهمم. مادر، علی یگانه بیادرم است. امکان نداره او را چیزی شده باشه. شاید کدام خیرخواهی پیدایش کرده، همراه خود بردش. امکان داره پیش او باشه. بچه اگه ما به طلا دست بزنیم خاک میشه. اگه لیرام مثل پدرت از دست بدیم من چه قسم زندگی خود کردم. مادر، حتی شنیدن این گپ برایم مشکل است، اما براتان وعده میتونم که علی را پیدا میکنم. من اشکای شما را دیدن نمیتونم مادر جان. ناق تشویش میکنی.
اگر جمال زنده می بود علی قسم خاموش می بود. همون لحظه دست پدر خودم می گرفت و به قصر می آمد. هر شب به خوابم میآید. به خوابم میآید و از من حساب میپرسه. میگه چطور این کار انجام دادی قدیم؟ میگه ما بیادرها نبودیم. دهان خود باز میکنم اما صدایم بلند نمیشه. احساس میکنم نفسم قید میشه. خفک میشم. او هیچ کاری کردن نمیتونه قدیم. جمال سالا پیش از بین رفته. دیگه درباره او فکر نکو. تو کار درست انجام دادی. اگه او پول به سازمان میدادی فکر میکردی چیزی تغییر میکرد. جمال رها میکردن ها. اونا چی وقت به وعده خود وفا کردن کی از شرشان نجات یافته. به نظرم تو کار خوبی کردی. درباره خانوادت فکر کردی. اجازه ندادی تا جمال او پول به اونا بتوا ناق مصرف شوه. البته که درباره خانواده این فکر کردم. بله جانم. دیگه درباره جمال فکر نکو. او بسیار وقت پیش مرده. تشویشم نکو. بریم پدر، بریم که داخل بریم. بریم. چی؟ داخل بریم پدر. بریم. چطور بریم بچه؟ چطور داخل بریم؟ چه قسم موزینا بالا شوم؟ ما بدون مادرت چه خود کردیم؟ نمیفهمم پدر، هیچ نمیفهمم. نمیفهمم پدر، نمیفهمم. چی کنیم پدر؟ رسم را کلیف رسامی کرده دیدی؟ معاطر رسامی کرده. بسیار رسامی مقبول کرده. او را پیش خودم میشه نگاه میکنم. به خاطر نشان دادن به شاگردای آینده‌اش. زمانی که یک رسام بزرگ موفق شد با دوستاش میگم که رسامی طفولیت ایلیف کارا است. احساس میکنم که کابوس میبینم استاد ملکه. وقت صبح شوه بیدار میشم مادرم زنده میباشه. زهرا جان، ما درک کردم میتارم که چقدر جگرخون هستی یک دانه. در زندگی شما قسم اتفاق افتاده. وقتی که دختر خود از دست دادم. شما دخترم داشتین؟ بله داشتم، اما قبل از اینکه او را با خوش بگیرم از دست داده باش. خداوند مغفرتش کنه. او روز احساس میکردم که مام از بین رفته. دیگه هرگز سر پای خود استاد شده نمیتونم. گپ زدن نمیتونم. فکر میکردن لبخند زدن نمیتونم. زندگی من پایان یافته بود. بعد از او چی شد استاد؟ بعد از او دوباره سر پای استاد شدم. کوشش کردم استوار باشم و قوی باشم. اول هیچ چیز احساس نمیکردم. فقط میخواستم پدر و مادر مرا راحت بانن. وقتی متوجه شدم فراموش کردم که دختر من از دست دادیم و تنها ماندیم. حالا اگه قلب مام گریه کنه چهریم لبخند زدن میتونه. در حقیقت هر وقت بخوایم لبخند بزنم باز او روز به یادم میاد.
و متوجه میشم که هیچ فراموش نکردیم. با او درد عادت کردیم و هر روز خودم با همو درد سپری میکنم. دختره بسیار خوب میفهمم آسان نیست، اما شما با گذشت زمان با زندگی کردن با این درد عادت میکنید. واسیل بیا اینجا بشی. مرجانه ندیدی؟ نه خیر بیادر، امروز هیچ نامده. حتما کدام مشکل داره، اگر این وقت نمیکرد. همیشه پیش از باز کردن دکان میامد. درست است. اگه آمد تو برش چای بته و بعد از او به ما زنگ بده. درست است بیادر، زنگ میدم. چای میخواین؟ نه خیر، زنده باشی، برو به کارت برس. مرجان ما کدام کار نکردیم. نترس، ما آزاد هستم. آرام باش. ما هیچ کار نکردیم خانسن. البته تو هیچ کار نکردی، نترس مرجان. آرام باش. گفته بودی که علی را دیدی. او کجاست؟ او را در کجا دیدی؟ پیش جمال خان است. او را از لب جری افته بود. علی را با خود برده. گفت که او هیچ کسی نداره. مرام پیشش میبری؟ پیش جمال خان است. بله بره. درست است بره. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله خداوند رحمتش کنه. وضعیت فعلی ما مهم نیست، آینده ما مهم است. این دنیا به هیچ کس وفا نکرده. کل ما یک روز رفتنی هستیم. خداوند قلب ما به سال آخرت جا داده، یعنی که در قیامت ملاقات میکنیم.
وظیفه مایی است تا هر لحظه زندگی خود به خوبی سپری کنه. در این دنیا همه چیز فانی است دخترم. هیچ چیز وفا و بقا نداره. اما بازم انسان مرگ و غم یک دوست خدا هیچ وقت نمیخواه. ایره به یاد داشته باش. همیشه کارهای خدا به تعویق میندازه. میگه فردا انجام میتم، هفته آینده انجام میتم، وقت پیر شدم نماز میخونم، سال آینده به حج میرم. اما نمیفهمه که یک ساعت بعد چی میشه. وقت زنده هستیم باید قدر زندگی خدا بدانیم دخترم. یگانه کار که به مردگان خود میتونیم فقط دعا کردن است. دعا سبب آرامش انسان میشه. او خانه در کجا هست؟ چرا به گپایش باور کردم؟ خدا کنه که راست گفته باشه. علی علی بیادر علی خدا را شکر تو خوب هستی؟ بله خوب است. گوش که برای چی میگم؟ جایت خود درد نمیکنه. بیادر برام بگو که اینجا خانه کی است؟ خانه یک آدم غریب است. مر از لب جر پیدا کرده بود. زخمی بودم. مر اینجا آورد. سر زخمای مرهم ماند. ازم خوب مواظبت کرد. زخم گفتی بان ببینم که کجایت زخمی شده. نه خیر بیادر. خوب است. بیبی علی وقتی آدم برات کمک کرد چرا برش نگفتی که ما در کدام منطقه زندگی میکنم و خانواده دارم؟ اونا به تشویش هستن ها؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین علی صراط مستقیم. ثواب بزرگ کسب کرده نوجین مادر، هم فاتحه او بیچاره را و هم خیراتش انجام دادین. خداوند ازتون راضی باشه. از گلسوم هم دختر گرفتیم و هم دختر دادیم. او بالای ما زیاد حق داره. برفین کجاست هدیه خانم؟ در جنازه هم نبود. در فاتحه خوشی خود اشتراک نمیکنه؟
نه و عملیات شده خواهر. وضعیتش خوب نیست. کوشش کردم اما نتانست. در بالا استراحت است. بد شد. بسیار جگرخون است. بی مادر شد. او طفل بیچاره بسیار جگرخون است. از وقتی که مادرش وفات کرده یک کلمه هم از دهنش بیرون نشده. خوب بخیز که بریم. ما دیگه نمیرم بیادر. علی یعنی چی که نمیری؟ یعنی دیگه نمیخوایم به خانه برگردم. نمیخوایم گپای ناقونا را بشنوم و چهره و آدم ها را ببینم. بیبی زندگی ما تباه ساختن. علی مادرم بسیار پریشان است. او مادر اشکای خود توقف داده نمیتونه. با مادرم بگو که مرده. بگو که زنده نیست. پیداش کردن نتونستم. یک چیز بگو. من نمیخوایم دیگه به او خانه برم. راست میگی. مادرم بعد از پدرم ماتم تو را بگیره. امیرم میخوایی؟ علی نمیخوایم اعتراض کنی. تو را میبرم. بریم شیر بچه. بخیز دیگه. بخیز جانم. بریم. بیادر اینجا را چطور پیدا کردی؟ داستانش دراز است. باز درا کل چیزا برات میگم. حالا تو راحت باش. درست است؟ بریم بیادر. بخیز که بریم. الکی بچره. گفتم الکی بچره. پدر چی؟ پدرم است. گفتی پدر؟ بیادر پدرم. ایره پدر گفتی؟ چطور امکان داره؟ یعنی پدر ماست؟ میایم عزیزم. میایم. گریه نکو جانم. گریه نکو. میایم. گریه نکو قند مادر. برفین دخترم، تو چی گفتم میری؟ چرا بیرون شدی؟ طفل ما کجاست؟ او را کجا پنهان کرده؟ دخترم یک دانه، تو چی میگی؟ طفل ما کجاست؟ مادر شما طفل ما از بین برد. مادر شما طفل ما ازم گرفت. برفین متوجه هستی چی میگی؟ بیا دخترم، بیا به اتاقت بریم جان مادر. او قاتل است. او طفل ما از بین برد. قاتل. برو دخترم، برو به اتاقت. برو طفل ما دیگه. برو دخترم، برو. عروس کوچک، برو دخترم. به خاطر آرامش روح مادرت با کسایی که ده حویلی هستن حلوا توزیع کن.
ربي والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا پدر ما آزاد هستم بچه‌تان ما بچه شما هستم اما هیچ چیز به یاد ندارم. علی بسیار خرد بود شما را به یاد نداره اما ما شما را به یاد دارم قبل از رفتنتان مرا به اسب سواری برده بودین مادرم زمرد او را به یاد ندارین من هیچ چیز به یاد ندارم. مادرم باور نمیکرد که شما مردین بسیار گریه کرد ببینن ای از شماست اما تو نیست پدر بله از من است ای را مادرم خواست به خاطر شما فرمایش داده بود ببینن جیم کاف جمال کرمانی یعنی نامتان است نام با جمال است؟ بله جمال است نام شما ما شما را دکه‌ها جستجو میکردم اما شما در اینجا زندگی میکنید خدا را شکر که زنده هستین پدر وقت برگشتن به خانه رسیدم تو نیست گفتی خانه؟ بله پدر در اینجا بودین کل جای پالیدم اما پیدایتان نکردم خوب هستین؟ نیستم بچه هیچ خوب نیستم نمی اواخرم روش بسیار روی بد میکدم فرمان داق کلتان ظلم کدم چیخ زدم سر و صدا کدم جنگ کدم لط کدم شکست دادم کاش که نمی کدم کاش که این کارا رو نمی کدم بچه کلش به خاطر او دختر شد کلش به خاطر او زهرا شد تمام کارا به خاطر زهرا شد گفت که در زهرا ظلم کردیم گناه او را گرفتیم او دختر کوچک عروسی کردیم گفت که زهرا بسیار رنج کشیده ما چی میکدم؟ ما چی میکدم؟ اگه زهرا رو با اونا نمیدادم باز چی میکدم؟ زندگی با چی من تبا میساختم؟ امی کارا میکدم بیا از اونا میخواستن که زندگی تو رو تبا بسازن مادرت گفت بس از دیگه تحمل کده نمیتونم البته تحمل کده نمیتونست که زهرا رنج ببینه گفت برشان میگم که زهرا دختر ما نیست نکاحشان فسخ میکنم چطور اجازه میدادم ها؟ بگو چطور اجازه میدادم؟ بازو وقت تنها من نه بچیم بلکه زندگی کل ما تبا میشد تا زندگی ایلفام تبا میشد
ببین بچم، این رازا به هیچ کس نمیگی، فهمیدی؟ گوش کن، مادرت از خاطر او دختر ما را رها کرد و رفت. از این راز کسی خبر شود. زهرا خواهرت است. او دخترم از کلگی باید همه قسم فکر کنه. درست است؟ صدقه شوم بچم، به هیچ کس چیزی نبیگی، فرمان. لطفاً بچم، صدقه شوم، به کسی نگویی، به هیچ کسی. بیا اینجا بیشی. آها، از عقلت کار بگی دخترم. دروغ میگم، او طفل ما از بین نبرد. گلسوم طفل ما را از بین نبرد. دخترم برفین، اگه اوی کار کرده باشه باز جزای خودم دید. حالا زیر زمین است دیگه. خداونده او دنیا جزایش بده. به خاطر از بین بردن بدل چی کارهایی که نکرد. بس است دیگه. گلسوم مرد، راش زهرا را قانع ساخت دخترم. هیچ کسی چیزی گفته نمیتونه. بدل دیگه از بین نمیره. بگی ایره بخو که کمی آرام شوی. شاید عقلت به سرت بیاید. بدون خبر دادن به من هیچ جایی نری، فهمیدی؟ ایلیف، ما یک بار زهرا را میبینم زود میایم، درست است؟ با یادتان آمد؟ بیاین پدر. خسته نباشی. میخواستم زهرا را ببینم. تو را ندیدی فاطمه؟ طرف حولی رفت، صدایش کدام نشنید. بیچاره به خاطر مادرش بسیار جگرخون است. تشکر. زهرا جان، آرام باش. بس است دیگه گریه نکن. اگر مادرت را در این حالت میدید جگرخون میشد. درباره ایلی فکر کن. بعد از این تو باید متوجه او باشی. استاد ملکه، اونا برم دروغ گفته بودن. در تمام زندگیم برم دروغ گفته بودن. دروغ چی؟
کی برات دروغ گفتم؟ علی آمد. زمرد خانم علی آمده دبیرون است. خدایا شکر بچم دوباره آمد. باشیم تا حالا کجا بودی؟ مادرت بسیار به تشویشت شده بود. کجا رفته بودی؟ خودت به خانه آمدی ها؟ نه خیر، آزاد خانه آوردش. علی بچم تو کجا رفته بودی؟ مرا الا داده کجا رفته بودی؟ علی من ای که علی مرا پیدا کرده آوردی. خداوند تو را در هر دو دنیا خوش بسازه. بیاین. جمال بچی جمال زهرا جان بگو چی شده؟ چی را برات دروغ گفتن جانم؟ مادر اصلی من نبودم معلم صاحب. ما دختر گلسوم و راشد نیستم. چطور یعنی؟ کی را برات گفت زهرا؟ مادرم پیش از مردن برم گفت. خواهش میکنم استاد همراهیم کمک کنین که خانواده اصلی من پیدا کنم. جمال مادر جمال ما آمد. جمال بچیم مادر نوجین مادر به هوش بیاین. مادر جان نوجین مادر به هوش بیاین. مادر جان مادر آب میخواین؟ نه خیر مادر خوب هستین؟ از خوشی آمدنت مادرم ضعف کرد. باورش نمیشه که تو آمدی. زهرا این امکان داره که تو اشتباه کرده باشی. بیبی این موضوع بسیار جدی است.
مادرم اون روز به خاطر گفتن همین گپ به قصر آمده بود. اگه نباز چرا دفتن مخواه که یک قسم یک گپ ها بگویم. بیا که بریم جمال. چرا یک قسم مثل بیگانه اینجا استاد هستی؟ مادر، پدرم نه ما را و نه ای خانه را به یاد دارن. حتی نام خودم نمیفهمند مادر. چرا مادر و پدر واقعیم مرا چرا رها کردن استاد؟ مرا هیچ دوست نداشتن، مرا نمیخواستن. در تمامی سالها یک بارم به یادشان نامدم. نمیفهمم زهرا جان، باور کن جواب سوالات تمام نمیفهمم. کدام مادر قسم اولاد خود رها کرده میره؟ من نمیفهمم. برات یک گپ بگویم. بسیار خوب شد که توی حقیقت فهمیدی زهرا. چطور یعنی؟ تا امروز تمام زندگی با دروغ سپری شد. چطور به خوبیم بوده میتونه؟ زهرا جان، اگر تو دختر گلسوم و راشد نباشی بازو وقت ای بدلام از بین میره. یعنی که تو از این خانه و از این عروسی نجات پیدا میکنی. گفتی باید ندارم؟ هیچ چیز باید ندارم؟ باید ندارم. جمال، ما قدیم هستم، بیادرت هستم. با یادت آمد؟ خوش آمدی بیادر جان. اگر ما را باید نداشته باشی مهم نیست، چون ما تو را هیچ وقت فراموش نکردیم. همیشه کم بودی تو را احساس میکردیم. فقط یک خوشی ما کم بود. بیا بیادر جان، بیا دستای مادر را ببوس. ارزش اشکای او را دارد. برین داخل پدر. جمال، من مادرت هستم. مادرت. این روز در زندگیم دیدم، دیگه هیچ چیز نمیخوایم. خوش آمدین خان صاحب. خوش آمدین کاکا. بیادر زدتان دوران.
خوش آمدین. قدیم خان چشمایتان روشن. جمال خان به خانه خوش آمدین. مرام فراموش کرده آزاد. اولی عروسی رو از بین میبریم، بعدش تو از اینجا بیرون میسازم، بعدش مادر واقعیت، خانواده واقعیت پیدا میکنیم. درست است؟ خوب، وقت مادر واقعی مرا ببینه خوش میشه. البته که خوش میشه. کدام مادر از دیدن اولاد خود خوش نمیشه؟ خوش آمدین، بسیار خوش آمدین. خوش آمدین، از دیدنتان خوش شدم. چی شده؟ علی آمده. خدا را شکر، بسیار ترسیده بودم کوره چیز نشده باشه. بیادر خوش آمدی. تو کجا بودی؟ دجله دخترم، علی امر پدرت بوده. گفتین امرای پدرم؟ بله، پدرت نمرده، ده اینجاست. خب سرپا استاد موندیم، داخل رفته چای می نوشیم. مادرم هم خسته شده، باید بشینن. بفرمایید. بیاین مادر جان. دجله خوب هستی؟ بیاین مادر که داخل بریم. بریم دخترم، بریم اولادم، بریم. آزاد. علی پیدا شد، چشمایت روشن. زنده باشی. خب مام خبرهای مهمه برات دارم. چی است؟ آزاد بیا دیگه. درست است مادر، میایم. حال داخل برو، بعداً گپ میزنیم. اما باید حتما گپ بزنیم، به تشویش خواهد شدم. درست است، اولین بار به تو میگم. درست است. خداحافظ. بیا بچه، منتظر هستن. درست است مادر، میایم. فکر میکنم امروز به کلگی یک روز بسیار خوب است، اما از همه کده به تو خوب شد. بدل از بین میره، تو آزاد میشی. بچه عزیزم، دوری از ما تو را کاملا پیر ساخته. دیار غربت موهای ته کاملا سفید ساخته. قدیم خان بازم چشمایتان روشن. با اجازهتان ما دیگه میریم. دجله دخترم دست پدرت بوسیدی؟ همیشه میپرسیدی که کجاست؟ ده پیش رویت است. بیا دخترم، بیا دست پدرت ببوس. پدر جان، خدای هزار بار شکر، این روزم برام نشان دادی. دجله
دختر مقبولم، تو گریه میکنی؟ گریه نکن دختر یک دانه. بیبی پدر دیگه همراه ماست. چند دقیقه دیگه میشیشتین؟ یک وقت دیگه شما را باید امروز تنها بانیم. کدام وقت دیگه میاییم؟ خب دیگه خداحافظ. بخیر بریم. خداوند دعاها و خیراتتان قبول کنه. آمین. مادر من پس آن خانه میایم. در پاکاری خانه امرشان کمک میکنم. خب درست است. با خدا سپردیمتان. خداحافظ. بخیر برین. خان صاحب با اجازه تان ما بریم. خداوند ازتان راضی باشه. مراسم فاتحه ما را گرفتین، دعا هم کردین. زنده باشین. ما دیگه عروس خود گرفته خانه بریم. برفین هنوزم خواب است. امشب همینجا می باشه. باید خوب استراحت کنم. درست است هر قسمه که شما مناسب میبینین. ایلیف دخترم خداحافظی کن دیگه. دخترم به خانه خود میریم. اجازه بدین ما میخوایم امراهشان برام. امشب امراه خواهرم باشم. در خانه زیاد کار است. تمامش به خاطر مادرت بود. میخوایی کل کار علاقه بری؟ زهرا تو همراه خواهرت برو. در قصه کارهای خانه نباش. همراه نوجین مادر گپ میزنم. هر قدر خواسته باشی اونجا باش. بسیار زیاد تشکر آقا آزاد. زنده باشین. آزاد خان ما و اجازه تان میریم. صاحب اجازه هستن. بیاین دیگه اولادا که بریم. خداحافظ خان صاحب. قدیم آزاد اینجا بیاین. بفرمایید مادر جان. به خاطر بچیم به مردم غذا توزیع کنین. به خاطر ای که هم جمال و هم نواسیم به خیر سالم به خانه برگشتن. درست است مادر جان. هر چیزی که لازم باشه انجام میدیم. باید یک مهمانی مناسب به شان و شوکت ما باشه قدیم. هر قدر که مصرف میشه انجام بدین. درست است مادر کنم. شما تشویش نکنین من متوجه میباشم. بیبی با جمال چند جوره لباس نو بگیرین. نه خیر نمیخوایم. زحمت نکشین. وای در خوابم میدیدم باور نمیکردم. او جمال تر و تازه و جمال بسیار فرق داره. یک بار پیش سلمان ببرنش، یک لباس درست بپوشاننش، باز کاملا آدم میشه. اونا مثل ما و تو نیستن بچیم. حال دیگه جمال خان کارو بارا به دست خود گرفت پدر. قدیم خان دیگه پیر شده. حق جمال خان است اما ایج نمیفهمم که چی میکنن و چی خواهد شد. کلش به خاطر او دختر شد. کلش به خاطر او زهرا بود. تمامش از خاطر زهرا شد. میگن امرای زهرا کار خوبی نکردیم. گناه او را به گردن گرفتیم. او دختر خورد عروسی کردیم. بالاش بسیار ظلم شده. خب من چی میکردم؟ من دیگه چی میکردم؟ اگه زهرا را به اونا نمیدادم باز به بچه خود ضرر میرساندم. اونا میره میخواستن بچه ما با دستای خود دفن کنم. مادرت گفت که دیگه بس هست. تحمل کردن نتونست. تحمل اذیت او رو نداشت. گفت میرم برشان میگم که زهرا دختر ما نیست. نکاحشون فسخ میکنم. چطور اجازه رو میدادم چطور اجازه رو میدادم؟ وقتا زندگی تونه. زندگی کل ما تبا میشد. زندگی زندگی کل ما تبا میشد. بیبی بچه این رازه هیچ وقت برای کسی نمیگی. بیبی مادرت از خاطر دختر ما را رها کرد. نباید از این راز کس خبر شود. زهرا خواهر دوست دختر ما است. همگی باید همه قسم فکر کنن. فهمیدی؟
صدقه چون بچه به هیچ کسی چیزی نمیگی فرمون. لطفاً بچه صدقه چون به کسی نمیگی. به هیچ کسی. به هیچ کسی. ما میرم کمی قدم بزنم. بسیار خسته شدیم. برین. در جای که علی گم شده بود یک بار به اونجا رفت. یک آدم پیدا شد و گفت که کسی آمده و او را به اسب سوار کرده همراه خود برد. کسی که علی را نجات داده بود پدرم بود. بسیار زیاد دعا کردم. آخر خداوند دعای مرا قبول کرد. تو را دوباره پیش ما آورد. علی جان، حالا دیگه پدرتانم آمد. ما دیگه هیچ چیز نمیخوایم. جگرخون نباش جمال، جگرخون نباش. دیر یا زود کل چیز به یادت خواهد آمد. حتما به یادتان میآید. ببینن به این خاطر هر چیزی که لازم باشه انجام میدیم. با دکتر ضرورت باشه، دوا ضرورت باشه، هر کاری که لازم باشه میکنیم. ما کل چیز بر دانه دانه قسم میکنم. بدون ای که خسته شوم کل چیز برات میگم. باید برش بگویی. کل چیز برش قصه کنی. اول بانین که جمالم خستگی خود بگیره. ایره زیاد ناراحت نسازی. بچیم بخیز تا غذای شب برو کم استراحت کو. درست است بچیم؟ از این طرف بیا. بیاین پدر بیاین. بیاین. آماده شد تو را به خانه تان میرسانم. هنوز هیچ کاری را انجام ندادیم. چند دقیقه دوگام میباشم. همراهشان کمک میکنم. اصاب درست است دختریم، باش. بسیار خوب میشه. هرچی نباشه تو هم دختری خانه هستی. الیف بیا خواهر جان. این قسم خسته میشی. خواهر جان بیا بیشی. بیشی. چند دقیقه استراحت کن الیف جان. مثل مادرم موهایت نوازش میدم. بیا. الیف این دختر کجا است؟ ها ملکه کجاستی؟
در بیرون هستم، کم کار دارم. یک نفر باید ببینم. ما هم تقریبا 1-2 ساعت بیکار هستم. تو میخواستی برام چیزی بگویی؟ کارهای ما قدر زیاد نیست. میشه نیم ساعت بعد همدیگر در پارک ببینیم. درست است. پس در باغچه چای میبینیم. این بار نمیخوایم اشتباه کنم. اول باید مطمئن شوم. همراه راشد گپ میزنم. از وقتی که از اینجا رفته بودی هیچ چیزی اتاق دست نزدیم. ایره ببینین پدر، ایره باید دارین. عکس روز عروسیتان است. او وقت بسیار لاغر بودی. بیبی جمال جان، اینو تو برام آماده کرده بودی. بسیار میبخشی، هیچ چیز به یاد ندارم. مهم نیست، بعداً حتما به یادت خواهد آمد. دجله، بریم دخترم، ما و تو میریم. پدرت باید استراحت کنه. بیازو بعداً بسیار زیاد قصه خواد کردیم. فاطمه کجاستی؟ مادر، ما عکس طفلیت خود پیدا میکنم. شب باز با پدرم نشان میدم. درست است؟ درست است دخترم، برو. تو کجا بودی فاطمه؟ لباسا رو جمع میکردم، نشنیدم. ها، درست است. این آربان باید غذا شب آماده کنیم. کباب آماده میکنیم، سارما پخته میکنیم، پلاو بادامی هم پخته میکنیم. جمال بسیار خوش داره. میمانم باز بدن کلش اتو میکنم. درست است. من اینا رو اتو میکنم. تو با زحمت خواد شدی. نه خیر جانم، زحمتی چی؟ بسیار خوب اتو میکنم. خوب درست است. بگی. علیمه، بچه قندم، جان مادرش. هوش کنی، بار دیگه قسم دیوانگی نکنی. هوش کنی. بیبی، خداوند به چهره ما لبخند آورد. پدرتان به خانه آمد. بعد از این کار چیز بسیار خوب خواهد شد. با شما با من زندگیم خلاص شد مادر. زندگیم پایان یافت. اگه بخوای من برگشته نمیتونم مادر. دیگه زندگی کرده نمیتونم. باندگ قدیم، ندیدی در چی وضعیت است؟ او آدم خوب نیست، فکرش در سرش نیست. از کجا به یادش میایه که تو چی کرده بودی؟ اگه به یادش بیاد چی؟ تا حالی که به یادش نامده، حالا دیگه چی تو خواهد آمد؟ اما اگه کوشش میکنن حافظش دوباره بیاید. ما هم کوشش میکنم که حافظش دوباره نیاید. خدا میفهمد چی حالت سرش آمده. چی روزها را دیده که به این حالت رسیده. زندگی سرتون باشه. زندگی سرتون باشه. خداوند ازت راضی باشه.